بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد آداب یکی از عبادت‌های عظیم و بزرگ هست که یکی از ارکان مهم دین مبین اسلام هم هستش و این عبادت روزه هستش. چنان که همه ما می‌دانیم روزه یکی از ارکان اسلام هست و روزه از عبادات عظیمی است که باعث کفاره گناهان میشه و باعث وارد شدن انسان به بهشت میشه و همچنین باعث تقوا و پرهیزگاری میشه. تنها عبادتی است که خداوند آن رو به خودش اختصاص داده و این به خاطر عظمت و بزرگی این عبادت هست، چون عبادتی است که جز خداوند تبارک و تعالی کسی از اون اطلاع و آگاهی نداره. بعضی از آداب این عبادت عظیم و این رکن بزرگ اشاره خواهیم کرد که این آداب چی هستش و چگونه یک انسان مسلمان باید رعایت بکنه این رکن عظیم و این عبادت عظیم رو و چگونه به جای بیاره، چه آدابی داره. اولا از مهمترین آداب این عبادت اخلاص نیت برای خداوند است. انسان انجام این عبادت رو فقط خالصانه برای خداوند بخواد و برای خداوند انجام بده، نه برای کسی دیگر، نه برای اینکه بهش بگن که این شخص روزه داره. نه، انسان به خاطر پیروی از اوامر الهی این عبادت رو انجام بده، خالصانه برای خداوند انجام بده، نیتش فقط برای خداوند باشه که این عبادت رو انجام میده به خاطر اینکه خداوند از او خواسته. برای تقرب جستن به خداوند این عبادت رو انجام بده، برای نجات یافتن از آتش جهنم این عبادت رو انجام بده. پس اخلاص نیت برای خداوند بسیار مهمه. در هر عبادتی مهمه که انسان اخلاص نیت داشته باشه. و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. در دینش، در عبادتش، در طاعت و بندگیش، در هر کاری که انجام میده اخلاص نیت برای خداوند داشته باشه. زیرا شخصی که قصد و هدفش اینه که روزه بگیره به خاطر رضای خداوند و نیت میکنه که به وسیله این روزه‌ای که میگیره به درجه متقیان برسه، لعلکم تتقون، تا اینکه انسان پرهیزکار بشه، خدا ترس بشه، به خاطر روزه‌ای که میگیره به وسیله این روزه خدا ترسی در خودش به وجود بیاره. دومین آداب از آداب روزه اینه که انسان توبه نصوح داشته باشه، توبه‌ای که بازگشت به سوی گناه نداشته باشه. این بهش میگن توبه نصوح. یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبة نصوحا. این امر الهی است که ای مؤمنان، یا ایها الذین آمنوا، ای کسانی که ادعای ایمان دارید و میگید ما مؤمن هستیم و ایمان داریم، توبوا الی الله توبة نصوحا، به سوی خداوند توبه کنید، توبه‌ای که بازگشت به سوی گناه نداشته باشه، نصوح باشه، یعنی سوزاننده باشه، سوزاننده گناهان و معصیت ها باشه، دیگه برگشتی به سوی گناه نباشه. پس توبه نصوح در هر زمان واجبه.
و در ماه مبارک رمضان این وجوب تأکید بیشتری داره، چون ماه توبه هست، ماه بازگشت به سوی خداوند هست و ماه دست کشیدن از گناهان است. بهترین فرصت است برای گناهکاران که دست از گناه بکشند. یک ماه انسان با تقرب جستن به درگاه خداوند، در روز با روزه گرفتن و در شب با قیام و نماز خواندن و توسل جستن به درگاه احدیت، انسان خودش رو از تمام شوائب و شایبه ها و ناخالیسی ها خودش رو پاک میکنه. این جسد آلوده به گناهان و به معاصی رو به وسیله طاعت و بندگی، به وسیله روزه و به وسیله شب زنده‌داری کردن و شب زنده‌دار بودن و طاعت و بندگی و سجده کردن در درگاه احدیت و به خداوند متوسل شدن، انسان خودش رو از این گناهان و این شوائب پاک میکنه و خودش رو به درگاه احدیت نزدیک میکنه و از خداوند طلب میکنه و درخواست میکنه. و قال ربکم ادعونی استجب لکم. خداوند میفرمایند که ای بنده من، تو از من بخواه، من اجابت خواهم کرد، اجابتت میکنم. هر چی میخوایی از من درخواست کن. و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان. خداوند به ما نزدیکه، خداوند به بندگانش خیلی نزدیکه، فقط منتظر اینه که بنده فقط بخواد و طلب بکنه. تو بخواه، خداوند تو رو اجابت میکنه. از دیگر آداب روزه که خیلی مهم هم هستش، صلح کردن و آشتی کردن با تمام افرادی که با اونها خصومت داره. یعنی بیاد و پرونده خودش و دیگران رو و اون ارتباطاتی که بین او و دیگران هست رو، اگر بین او و بین کسی مشاحنه‌ای، درگیری، خصومتی، جنگ و جدالی هست، بیاد و دست بکشه و کوتاه بیاد، گذشت کنه، یا بره با طرف مقابل بشینه و از این خصومت و این دشمنی دست بکشن. انسان این خصومت ها رو فراموش بکنه. دنیا ارزش اینو نداره که انسان چند صباحی که در روی این کره خاکی زندگی میکنه و اومده تو این کره خاکی و میخواد برای آخرتش ذخیره‌ای به دست بیاره، با این و اون جنگ و دعوا داشته باشه و خصومت داشته باشه. حالا متاسفانه در بعضی مواقع است که این خصومت ها و این درگیری ها بین افرادی که خیلی به هم نزدیک هستن اتفاق میفته. مثلا بین پسر و پدر، بین مادر و دختر، بین صله ارحام، بین برادر و برادر، بین خواهر و خواهر، اتفاقات عجیب میفته. افرادی هستند که سالیان سال ممکن از همدیگر قهر هستند، با همدیگر رفت آمدی ندارند، از حال و احوال همدیگر سؤالی نمی کنند، از حال پدر و مادر سؤالی نمی کنند. پدر و مادر رو به حال خودشون رها کردند، اونها رو فراموش کردند، در حالی که این پدر و مادر بیچاره همیشه چشم به راه فرزندانشه که از او سؤالی بگیرند، احوالی بپرسند، به دیدارش بیاند.
پس ای فرزند، ای خواهر، ای برادر، به فکر آخرت باش. این دنیا زود گذر است. شیطان بین تو و بین پدر و مادرت جدایی نیندازد، بین تو و برادرت و خواهرت جدایی نیندازد، بین تو و اقوام و خویشانت جدایی نیندازد. هر جدایی که بین انسان و خویشاوندانش اتفاق میفته موجب خوشحالی شیطان می شود که تونسته بین دو فردی که خیلی به هم نزدیک هستن و از اقوام و خویشان درجه یک هستن جدایی و تفرقه بیندازد. و این فتنه جدایی و تفرقه بدترین فتنه هاست. ما بیاییم این خصومت ها رو پایان بدیم. شما پیش قدم شو و برو به دیدار پدرت، برو به دیدار مادرت، برو به دیدار عموت، عمهات، خالهات، دایی، خویشان دیگر، خواهرت، برادرت. تو این خصومت ها رو فراموش بکن، تو نادیده بگیر. خداوند هرگز این عمل تو رو بدون پاداش نخواهد گذاشت. لا خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بین الناس، اصلاح بین مردم. و اگر این اصلاح بین خیشان باشه، بین پدر و مادر باشه، بین برادر و خواهر باشه، بین پدر و فرزند باشه، خیلی مهمه. اجر و پاداش بسیار فراوانی داره که انسان اصلاح بکند این خصومت ها رو، این درگیری ها رو، این جدایی ها رو. پس ما بیاییم و خصوصا در این ماه مبارک رمضان بر تمام اون دشمنی ها خط بطلان بکشیم. دیگه تکبر نورزیم، نگیم که تقصیر اون بوده، اون باید بیاد عذرخواهی بکنه. نه، شما پیش قدم شو. و کسی که پیش قدم میشه این بهترین فرد است. و رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماید بهترین کسی که سلام میکنه به برادرش که با او درگیر هست یا با اون مشکل داره، بهترین این کسی است که اول شروع میکنه به سلام کردن. و حقیقتا انسان بعضی مواقع هست که باید گذشت کنه. حالا اگرم حقم با شما باشه، شما گذشت بکن، تواضع نشون بده، فروتنی کن. و رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید من تواضع لله رفعه الله. کسی که به خاطر رضای خدا متواضع باشه، تواضع و فروتنی بکنه، خداوند او رو بلند مرتبه میگرداند. و در جای دیگر رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید من ترک شیئا لله عوضه الله خیرا من. کسی که به خاطر رضای خدا چیزی رو رها بکنه و ترک بکنه، خداوند چیزی بهتری رو نصیبش میکنه. پس ما باید هدفمند کار بکنیم، هدف داشته باشیم از این کارهایی که می انجام بدیم، به خاطر رضای خدا این کار رو انجام بدیم. و سعی کنیم که حقوق دیگران که در گردن ماست برگردانیم به صاحبان حقش. اگر واقعا در حق کسی ظلم، ستم و جفایی کردیم، بیاییم و از اونها حلال بودی بطلبیم. به جای اینکه روزی بیاد که دیگه هیچ انسان تو دستش نیست و آرزو میکنه که برگرده و حلال بودی بطلبد و دیگه اونجا نیست. روزی که دیگه نه درهمی است و نه دیناری است و هیچ، پرونده ها بسته شده دیگه. تا مادامی که فرصت دارید از این فرصت ها استفاده بکنید. با یک معذرت خواهی کوچک، با یک عذرخواهی خیلی کارا میشه درست کرد. ولی انسان بخواد تکبر بورزد و خودش رو از دیگران بالاتر بدونه،
این مصائب و مشکلات بسیاری رو به دنبال خواهد داشت. از دیگر آداب عبادت روزه توبه کردن از حقوق والدین. متاسفانه امروزه بسیاری از فرزندان در حق پدران و مادران جفا می کنند، ظلم می کنند، ستم می کنند. حقوق والدین یعنی نافرمانی کردن از پدر و مادر، ظلم و ستم کردن در حق پدر و مادر. و این مسئله خیلی مسئله بسیار بزرگی است که بعضی از ما ممکنه خیال بکنیم که درگیری با پدر و مادر و قهر کردن و ناراحت شدن از پدر و مادر چیز عادی است. نه، عادی نیست هرگز. یعنی انسان حق نداره به پدر و مادرش بدی بکنه، حتی در سخن گفتن حق نداره که صداشو بالا بیاره در مقابل پدر و مادر. خداوند میفرماید ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. یعنی کلمه اف، همین که اخ بیزارم، دست بردار پدر، دست بردار مادر، همین حرف زدن هم خوب نیست. خداوند میگه ولا تقل لهما اف. اف هم نگو. اف اینه کمترین درجه یعنی ناراحتی است. نگو به پدر و مادرت اف. بس چقدر میگی، چقدر منو نصیحت میکنی. این از یک انسان مسلمان بعیده که این گونه با پدر و مادرش که بعد از خداوند در به وجود آمدن او سهمی دارند این گونه رفتار بکنه. پس سعی کنیم ما از حقوق والدین دست بکشیم، نافرمانی نکنیم، ظلم و ستم در حق پدر و مادر نکنیم. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند ثلاثه لا يدخلون الجنه. میگه 3 فرد هستند که یا 3 شخص هستند که اصلا وارد بهشت نمیشند. از جمله این 3 یکی از این 3 العاق لوالدیه، کسی که عاق پدر و مادر هست، کسی که پدر و مادرش رو عاق کرده، یعنی دست از پدر و مادر کشیده، اصلا کاری به پدر و مادر نداره، نافرمانی پدر و مادر کرده، حقوق والدین کرده، در حق پدر و مادر ظلم و ستم میکنه. این یکی از اشخاصی است که از جمله این 3 هستن که وارد بهشت نمیشه. در جای دیگری خدا یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید لا يدخل الجنه قاطع. حدیثی دیگر داریم ثلاث لا يقبل الله منهم یوم القیامة صرفا ولا عدلا. 3 کس هستن که در فردا قیامت خداوند هیچ از اونها قبول نمیکنه. یکیش عاق، کسی که عاق پدر و مادر هست. پس ما سعی کنیم انشالله به فضل و کرم الهی دقت کنیم رضایت پدر و مادرمون رو به دست بیاریم. انشالله که خداوند به همه ما این توفیق رو بده. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.